سلام، امروز میخوایم تصمیم تایم خودروی تارا رو تعویض کنیم. نحوه تعویض تصمیم این خودرو با خودروی 207 چون موتورشون تیو 5 هست مشترک است. البته 207 که فلکه CVT داره. با یه بوکس T50 و کمک بلند دست موتور ماشین رو باز میکنیم. پنج تا پیچ داشت که باز شد. بادم خالی بود، پمپ باد کار نکرده بود، باد خالی بود و نتونست پیچو باز کنه، با دست باز کردم. اینجا هم 3 تا پیچ میخوره. پایه دست موتور با همون T50 باز میشه. با یه دوسو خار سیما رو از جاش خارج میکنیم چون میخوایم این قاب تایم رو باز کنیم. سعی کنید خارا رو سالم در بیارید چون سیما رو نگه میداره. با یه رنگی 14-15 سمت 15ش سفکن رو اهرم میکنیم و تسمه رو از جاش خارج میکنیم. تسمه دینام البته. با بوکس 13 و کمک بلند 3 تا پیچ فولی سر میلنگ رو باز میکنیم با استفاده از باد. خب من اینجا سعی میکنم با آچار 13 اون پیچا رو شل کنم ولی موفق نمیشم، موتور میچرخه. با دنده 5 موتور رو میچرخونم تا پیچ مقابل بوکسم قرار بگیره.
فولیو که باز کردیم با یه بوکس شیشه ریز و دستش که حالا میتونه جغجغه باشه یا هرچی، قاب به تایم رو باز میکنیم. 5 تا پیچه که بوکس 6 میخوره داره و 2 تا پیچه که بوکس 10 میخوره داره پایین. اینم پیچه که بوکس 10 میخوره یکیش هم سمت اون مقابلش هست. یه پیچ دیگه هم از زیر داره که یه قاب به تایم کوچیک اینجا میخوره که اونم باید باز شه و اینم خارج بشه. حالا ما دسترسی داریم به تایم خود رو. این ناچار تایم بود که دیدین، ماشین رو نزدیک به تایم میکنیم. اینجا تایم مشاهده میکنید، فلکی CVT یه نقطه خاصی داره. خب یه ذره برمیگردیم عقب تا قلف کن داخل سر یک از سوراخ‌های فلای بیل بره. خب اینجا الان قلف کرد، تایم ماشین اینجاست، اینجا که مشخصه. اما این فلک CVT یه خورده دیدنش سخت هست. میبینید اینجا بله تایم الان میزون هست. خب برای اینام پین میذاریم و میز بابارم سر جای خودش قلف میکنیم به این شکل و صفر کن و شل میکنیم تا تسمه در بیاد. پیچ صفر کن رو باز میکنیم تا صفر کن از جاش خارج بشه. با یه آلن 6 هم هرزگرد رو باز میکنیم. دوستان اگه این ویدیو براتون مفید هست کانال من رو ساب کنید. هرزگرد تایم صدا میده و باید تعویض بشه. البته هر وقت تصمیم تایم عوض کردید حتما کیت کامل عوض کنید. خب اینجا دنده سرمیلنگ رو از جاش در میاریم و حتما باید خوب بازبینی بشه. حد امکان باید عوض بشه، ولی خب اگه میبینید سالمه مال خودشو ببندید، هیچ ایرادی نداره، چون اون قاب پشتش جدا میشه و باعث خرابی‌های زیادی میشه. توی ویدیوی دیگه که صدای اضافی 207 هست به همین مشکل اشاره شده و ویدیو اصلا برای همین هست، میتونید برید تو کانال و ببینید. اینجا که با باد میبندیم حواستون باشه که موتور نچرخه و قلف کن حتما موتور رو قلف کرده باشه. بلبلنگ هرزگرد نو رو هم میبندیم بالن 6.
سفت کن رو هم میبندیم. حتما پینش رو مواظب باشید که سر جای خودش بذارید ببندید. خب سفت نمی کنیم دیگه، شل میذاریم تا تسمه رو سوار کنیم اول و بعد از ریگلاژش سفتش کنیم. خب تسمه تایم رو میاریم سوار کنیم. خب تسمه رو میشه راحت جا زد. اینجا من دارم تلاش میکنم که این خطایی که رو تسمه هست با نشانهای فولی های میل سوپاب هماهنگ جا بره که مثلا اصولی تر باشه کار. اینجا من جا زدم دیگه. ببینید که اینجا یه نشونی داره روی میل سوپاب، فولی میل سوپاب، و اون خط با اون هماهنگ هست. اونورم رو فلکه CVT هم به همین شکل. خب اینجا این پینو خارج میکنیم با یه آلن 6 خلاف عقربه های گردش عقربه های ساعت میتابونیم و تو این ویدیوی دیگه بغلش مشاهده میکنید که تسمه به این شکل ریگلاژ میکنه و اینجا نقطه ایه که باید ما سفت کنیم. با 413 صفر میکنیم، آلن رو نگه میداریم و با 413 سفتش میکنیم. خب پینای قلف کننده رو خارج میکنیم، قلف کنه فلای ویل رو هم خارج میکنیم و موتور ماشین رو با دنده 5 میچرخونیم. خب اگر ماشین اتومات هم بود شما میتونید با بوکس 22 و جغجغه از سر میلنگ موتور رو بچرخونید. اتومات هم به همین شکل هست نحوه تعویض تسمه تایم. حالا برای چی داریم میچرخونیم؟ میخوایم یه بار دیگه تایم بگیریم ببینیم که تایم هست ماشین یا نه. خب ماشین تایم میزون درست کار به صورت اصولی و خوب انجام شد و میریم برای بستن بقیه ماجرا. خب قبلش هم یه استارت بزنیم ماشین روشن بشه. دوستان کانال رو ساب کنن، ویدیو رو هم لایک کنن و برای دوستانشون هم بفرستن. قاب پایین رو حتما قبلش بزنید جا، بعد این قاب رو بزنید جا و ببندید، اون زیر این قاب قرار میگیره. دوباره 5 تا پیچه که با بوکس 6 میخوره رو میبندیم و صفر میکنیم و پایین هم 2 تا پیچه که بوکس 10 میخوره و یه پیچ هم زیر همون قاب، یعنی اون 3 تا پیچی که بوکس 10 میخوره برای قاب پایینه در اصل، ولی خب پایه های این قاب رو هم نگه میداره.
تولیه سر میلنگ رو میبندیم، 3 تا پیچش هم میبندیم. با بوکس باد حتما ببندید که سفت بشه. مواظب باشید که فقط اونا رو نبرید، اینقدر سفت کنید. تسمه دینام رو هم جا میزنیم با رنگی 14-15. یه خورده بد دست هست، ولی 1-2 بار که انجام بدین دستتون میاد که چطور انجام بدید. من خیلی وقت بود انجام نداده بودم، یه خورده اذیت شدم. پایه دست موتور رو میبندیم ما 3 تا پیچش. بوکس T50 و جغجغه. دست موتور ماشین رو هم میبندیم. 5 تا پیچ داره، 3 تا پیچ اول میبندید، بعد اون 2 تا پیچ رو با دست حتما بند کنید. خب خار اون سیما رو هم قاب تایم جا بزنید، چون اون سیمگیر هست و اگه جا نزنید سیم احتمال داره به تسمه دینام برخورد کنه و سیمو قطع کنه. تو بستن این پیچ حوصله به خرج بدین، چون احتمال دنده به دنده بستنشون خیلی زیاد هست و دیگه کار خراب میشه.
اینجا کار به اتمام میرسه. اینم انتهای کار. ممنونم که با ما همراه بودین و این ویدیو رو تا انتها تماشا کردید. لطفا کانال رو هم سابسکرایب کنید. ممنونم. یا علی، خدا نگهدار.